بسم الله الرحمن الرحیم. در این ویدیو ما میخوانیم که چه قسم ما یک استرینگ را به یک فانکشن پاس کنیم. پس بیسیک آف فانکشن پارامتر. از همه اول باید ما بخوانیم که در فانکشن پارامتر ما چی داشته می باشیم. در پارامتر عموم ما یک دیتا تایپ داشته می باشیم و همچنان قیمتی که ما آن را به پارامتر میدیم باید آن چه قسم باشد، همان اسم را برایش بدیم. مثلا اگر ما داشته باشیم int و اسم باشد name، پس name نوشته کنیم و همچنان ما میتوانیم چندین پارامتر داشته باشیم، name، age و غیره و غیره. و پاس بای ویلیو به این معنی که ما یکی از کاپی همان پارامتر را با این میدیم که در اصل موضوع ما کار نداشته می باشیم. پاس بای ویلیو به این معنی که ما یک کاپی همان وریبل را ما اینجا می خواهیم. ما نمیگیریم آن اسم را، ما میتوانیم اسم را همچنان تغییر بدیم که ما در ویدیوهای قبلی از آن مکمل خواندیم. passing strings as function argument. اگر ما یک اری و یا یک پوینتر داشته باشیم و آن را می خواهیم بفرستیم به یک فانکشن، پس ما باید توسط ارگومنت آن را آنجا برایش پاس کنیم. فراموش نکنید که نل کاراکتر بسیار یک رول مهم داشته می باشد که می تواند اگر آن را فراموش کنیم ایرر بگیریم. این اگزامپل ها می باشد که باید ما کار کنیم. return a string from a function. خب common mistake که یکی از overflow می باشد، یکی از null terminator می باشد که همین حالا گفتم و یکی از memory leak می باشد که شما رفته در پروگرامینگ بالا و یا هم در advanced پروگرامینگ شما این همه را می خوانید. و همچنان conclusion داریم که باید استرینگ را در این ویدیو بفهمیم و چه قسم استرینگ را ما هندل کنیم توسط فانکشن و باید بسیار پرکتیس داشته باشیم در همچین اپلیکیشن ها. میریم به IDE و میبینیم که ما چه قسم یک استرینگ را به فانکشن پاس میکنیم. در اینجا اول ما یک استرینگ باید داشته باشیم و توسط کاراکتر وقتی معرفی کنیم نوشته میکنیم مای استرینگ و در استرینگ قیمت را فعلا نوشته نمی کنیم و فقط نوشته میکنیم اینجا hello world. بعد از hello world ما اختتامی میگیریم و بالا همچنان ما یک فانکشن میگیریم توسط void. یک فانکشن میگیریم مثلا greeting و در اینجا در پارامتر باید ما نوشته کنیم کاراکتر، چون ما کاراکتر داریم و کاراکتر چی؟ کاراکتر استرینگ داریم. و در خود مین هم ما میگیریم همین به greetings یک ارگومنت میدیم که چی را باید از اینجا بگیرد، مای استرینگ را بگیرد. وقتی مای استرینگ را گرفت در کاراکتر بار ما اینجا چی کند؟ پرینت کند printf و بگوید string in the function is و اینجا چی بگیره؟ %s. و به همین ترتیب ما اینجا از چی باید استفاده کنیم؟ ما اینجا یک غلطی داریم، اینجا هم ما باید نوشته کنیم از string str میگیرم و یا هم میتوانیم که مکمل نوشته کنم
استرینگ اینجا هم نوشته کنم string. به این ترتیب ما باید از اختتامیه همچین استفاده کنم. بعد از آن ما کد خود را سیو میکنم و رن میکنم و میبینیم که برای ما hello world را پرینت کرد. پروگرام چی کرد؟ اول از مین اکزیکیوشن را شروع کرد و این را خواند. بعداً دید گرید کال شده است و در گرید چی ارگومنت دارد؟ همین string را گرفته که در این string hello world موجود می باشه، آن را پاس کرد به این خود فانکشن گرید و به همین ترتیب وقتی اسمش را کاپی کرد و به اسم string ثبت کرد. بعد از آن گرفت اینجا برای ما آن را پرینت کرد. پس این بود پاس کردن string در زبان C. تا بعد، خدا نگهدار.